سلام به همه دوستان و همراهان عزیزم. امیدوارم زندگیتون غرق در آرامش باشه و این رو بدونید گاهی سکوت بهتر از توضیح دادنه. با هم آماده میشیم برای گرفتن فال امروز. هر نیتی که در ذهنتون دارید، نیت کاری، تحصیلی، تغییر شغل و مکان، هر نیتی که دارید انجام بدید. تا چند ثانیه دیگه میریم سراغ دیوان و من غزل و تفسیرش رو براتون میخونم. خب دوستان، اگر نیتاتون رو انجام دادین با هم ببینیم حافظ امروز چطور ما رو راهنمایی میکنن. پیش از اینت بیش از این اندیشه عشاق بود، مهرورزی تو با ما شهره آفاق بود. یاد باد آن صحبت شبها که با نوشین لبان، بحث سر عشق و ذکر حلقه عشاق بود. پیش از این کین سقف سبز و طاق مینا برکشند، منظر چشم مرا ابروی جانان طاق بود. از دم صبح ازل تا آخر شام ابد، دوستی و مهر بر یک عهد و یک میثاق بود. سایه معشوق اگر افتاد بر عاشق چه شد؟ ما به او محتاج بودیم و او به ما مشتاق بود. حسن مهرویان مجلس گرچه دل می برد و دین، بحث ما در لطف طبع و خوبی اخلاق بود. بر در شاهم گدایی نکته‌ای در کار کرد، گفت بر هر خوان که بنشستم خدا رزاق بود. رشته تسبیح اگر بگسست معذورم بدار، دستم اندر دامن ساقی سیمین ساق بود. در شب قدر ار صبوحی کردم عیبم مکن، سرخوش آمد یار و جامی بر کنار طاق بود. شعر حافظ در زمان آدم اندر باغ خلد، دفتر نسرین و گل را زینت اوراق بود. خب دوستان، باید بگم این غزل حافظ بعد از گلایه کردن یاد میکنه از شبهایی که در محفل شاهانه درباره حسن خلق و امتیاز اون نسبت به زیبایی ها بحث می کرده. در ابتدای غزل به یارش میگه که قبلا بیشتر از اینها به فکر عاشقان بودی و همه مردم می دونستن که تو با ما مهر می ورزی. و بعد از اون میگه قبل از آفرینش زمین و آسمون چشم من عاشق کمان ابروی یار بوده. اما در تفسیر این غزل حافظ میگه اون چیزی که در ذهن شما هست ظاهراً با شما یک ارتباط نزدیک و یک ارتباط دو طرفه داره. هم اون به شما احتیاج داره و هم شما محتاج رابطه داشتن هستید. سعی کنید با شخص مورد نظرتون مهربون باشید، اون رو دوست داشته باشید و در نهایت فراموش نکنید که این لطف پروردگار هست که این فرد رو سر راه شما قرار میده، باعث میشه که در زندگیتون پا بذاره. و موردی که داره بهتون حافظ توصیه میکنه اینه که خودتون رو درگیر کارهای بیهوده نکنید، وقتتون رو تلف کارهای الکی نکنید. در تمام موارد به خدا توکل بکنید و ازش کمک بخواید و بدونید که موفقیت رو میتونید به دست بیارید. بهتره غم و غصه رو کنار بذارید و از فکر گذشته بیرون بیایید. به فکر این باشید که به عهد و پیمانی که بستید عمل بکنید. ممکنه الان نتونید همه شرایط و همه ایدئال ها رو فراهم بکنید. صبر بکنید و شرایط رو لااقل مهیا بکنید برای اقداماتی که قرار هست انجام بدید. شما هر کاری که بکنید عده‌ای هستن که ازتون ایراد بگیرن، پشت سرتون حرف بزنن و براتون حرف درست کنن. بهترین عکس العمل شما بی‌توجهی به حرفهای منفی هست
و برای به دست آوردن روزی حلال تلاش بکنید تا هر آنچه که خداوند مقدر کرده به دست بیارید و به داشته ها و استعدادهای خودتون متکی باشید، ازش استفاده بکنید. دوستان، حافظ داره میگه چند وقتی هست که دیگه شما شادابی قبل رو ندارید و یک حس پژمردگی، یک حس کسالت دارید. دوست دارید کارهاتون با نظم پیش بره، اما اینطور نیست. باید سعی بکنید وقت شناس باشید. باید با خودتون تصمیم بگیرید که نظم رو خودتون در زندگیتون ایجاد بکنید. دوباره برنامه‌ریزی داشته باشید تا دوباره این نظم از دست رفته به زندگیتون برگرده. یک تحول جدی در زندگی خانوادگیتون ایجاد میشه و این تحول به نفع شما و افراد خانواده‌تون هست. دوستان، در مورد شریک احساسیتون، همونطور که اول غزل گفته شد، هم اون شخص به شما احتیاج داره و هم شما محتاج داشتن رابطه با این شخص هستید. در مورد دوستانی که ممکنه در رابطه احساسیشون جدایی پیش اومده باشه هم حافظ میگه درسته که شما زمان خوبی رو با یارتون داشتید و از بد روزگار اون شخص رو از دست دادید و جدایی بینتون افتاده. خیلی وقتها هم تلاش کردید که این رابطه دوباره ساخته بشه، اما در حال حاضر به نتیجه نرسیده. بهتر یک زمانی وقفه بدید، یک زمانی به خودتون و طرف مقابلتون فرصت بدید و این رو در ذهنتون داشته باشید که همیشه همه خوشی ها ناپایدار هستن. الان هم باید به فرداهاتون فکر بکنید. نباید زمان رو از دست بدید. نباید همش ذهن خودتون رو درگیر یک رابطه عاطفی و یک رابطه احساسی بکنید، چون اینطوری از کارتون، از زندگیتون، از مسائل روزمره و از خودتون غافل میشید و حیفه که این روزهای خوبتون رو بخواید با این افکار از بین ببرید، روزهایی که میدونید دیگه بر نمیگردن. تلاشتون رو انجام بدید در مورد شریک احساسیتون، اما اگر دیدید واقعا بیفایده است، بیشتر از این وقت و زمان خودتون رو از دست ندید. دوستان، در مورد نیتی که داری، در مورد هدفتون، حالا تغییر شغل و مکان هست، نیت تحصیلی هست، نیت برای مهاجرت یا هر چیز دیگه‌ای که هست، در مورد این نیتتون حافظ میگه شاید در گذشته شرایط بهتری نسبت به الان داشتید، اما الان افسوس خوردن واقعا فایده‌ای نداره. بهتر خودتون رو برای یک آینده درخشانتر آماده بکنید و از افراد دلسوزتون راهنمایی بخواید. دچار یک سردرگمی شدید که نمیتونید تصمیم بگیرید. یک دوراهی براتون پیش اومده، نمیدونید که کدوم یکی از این دو راه رو باید انتخاب بکنید. توی این مورد حتما از مشورت افراد دلسوز مثل پدر و مادر استفاده بکنید. به هر حال اونها تجربیات بیشتری دارن و توی این مورد ممکن بتونن شما رو راهنمایی کنن. حتما از راهنمایی های اونها استفاده بکنید و در نهایت دودلی رو از خودتون دور بکنید. دوستان، اگر برای بیمارتون نیت داشتید، باید بگم بیمار شما نیاز به مراقبت شدیدتری داره. حال عمومیشون خیلی مساعد نیست و بهتره بیشتر بهش رسیدگی بکنید. اگر احتیاج هست با مشاور صحبت بکنید، مراجعه بکنه بیمارتون به مشاور برای اینکه روحیه خودش رو از دست نده و بتونه دوباره زندگی عادی و روزمره‌اش از سر بگیره. دوستانی که نیت ازدواج داشتن، باید بگم ازدواج براتون اتفاق میفته و دوستانی که نیت طلاق داشتن، باید بگم اگر مشکل بزرگی بین شما و شریک احساسیتون نباشه، بین شما و همسرتون نباشه، ممکنه طلاق به اصلاح ختم بشه. در واقع ممکنه بازگشت داشته باشید در راه طلاق و طلاق براتون انجام نشه. در مورد خرید و فروش هم دوستان باید بگم هم خرید هم فروش براتون خوبه و میتونید این معامله رو انجام بدید. و نکته‌ای که در انتهای غزل دوستان حافظ داره بهش اشاره میکنه اینه که شما معمولاً فردی هستید که در هر جمعی قرار میگیرید مورد توجه هستید و
این مسائلی که اخیراً برای شما به وجود اومده و باعث شده حسرت گذشته رو بخورید، بشینید همش به فکر روزهای قبلتون باشید و بگید دریغ از روزهایی که گذشت و قدرش رو ندونستم، اینها همه برمیگرده به خودتون که یک تصمیم قطعی، یک تصمیم نهایی با خودتون بگیرید برای اینکه خودتون و افکارتون رو از شر گذشته خالی بکنید و قدم بردارید به سمت آینده، برای ساختن آیندهتون اقدام بکنید. شما احتیاجی ندارید کسی از شما تعریف بکنه، اما از این که همیشه مورد توجه هستید و بقیه شما رو به عنوان یک فرد مثبت معرفی میکنن، به عنوان یک فرد لایق معرفی میکنن، بهتر خودتون رو توی این شرایط قرار بدید. الان با این افسوس خوردن ها در واقع دارید از اون شخصیت فعال خودتون دور میشید، دارید از اون شخصیت مثبت خودتون دور میشید و همش افکار منفی در ذهنتون داره جا میگیره. پس هر چه زودتر تصمیم بگیرید که خودتون رو از این حالت بیرون بیارید و اقدام بکنید و تصمیم بگیرید، برنامه‌ریزی بکنید برای ساختن یک آینده خوب و روشن. از صمیم قلب سپاسگزارم که تا پایان این ویدیو با من همراه بودید. بودن شما، خوندن پیام هاتون و حضورتون در این مسیر برای من نه تنها دلگرم کننده است، بلکه یادآور اینه که هنوز هم میشه با واژه ها، با تأمل و با گفتگو نوری انداخت بر تاریکی های ذهن و دل. یادتون باشه هر بار که برای یادگیری، آرامش یا حتی یک لحظه مکث در میان روزمرگی هاتون وقت میذارید، در واقع دارید به خودتون احترام میذارید. این یعنی شما در مسیر رشد هستید و این بسیار ارزشمنده. اگر این ویدیو براتون مفید یا الهام بخش بود، حتما به ویدیوهای دیگه کانال هم یه نگاهی بندازید. شاید پاسخ سوالی که مدت‌ها در دلتون دارید در یکی از این ویدیوها پنهون شده باشه. با من همراه بمونید، چون این مسیر آگاهی و آرامشه و قرار هر بار عمیق‌تر این راه رو طی کنیم. تا دیدار بعدی، برکت، آگاهی و آرامش در وجودتون جاری باد.